واسه شما پیش اومده باشه که بخواید با پایتون فایلی که داخل یه دایرکتوری یا درایو وجود داره رو ببینید و یه لیستی ازشون داشته باشید. واسه این کار ما میتونیم از کتابخونه اوس استفاده کنیم. خط بیان تابع تعریف کنیم به اسم فایل. ورودی تابع باید چی باشه؟ مسیری که میخوایم بگردیمش. حالا واسه اینکه محدودتر و بهتر بتونیم ببینیم مسیر رو، من میام یه پسوندی هم بهش میدم که میگه فقط اون فایلا با اون تایپ فایل رو فقط بهم نشون بده. مثلا فایل تکست باشه یا mp4 یا هر فایل دیگه‌ای که میخوام، تایپ فایلی که میخوام باشه. یه حلقه فور بهش میدم. میگم که بیا داخل واسه روت، حالا اینو نمیخوایم، و فایل بیا داخل os.walk بگرد. حالا ما از تابع والک os استفاده میکنیم واسه اینکه بتونیم لیست اون فایل ها رو ببینیم. البته بهمون 3 تا متغیر میده. یه دونه روته، یعنی اون مسیری که اون فایل داخلش وجود داره. یه دونه دایرز، در واقع اون دایرکتوری که داخل همون دایرکتوری وجود داره. و یه دونه فایلزه، در واقع همون فایلایی که داخل اون دایرکتوری هست رو برمیگرده. بیایم اینجا یه فور دیگه تعریف میکنیم و اینجا میگیم برای فایل داخل فایلز بگرد و if فایل end switch، از تابع end switch استفاده میکنیم و یک رو بهش میدیم، میگیم ببین تایپش اینه یا نه. اگه true بود واسه ما اینو نمایشش بده. این واسه اینکه بتونیم نمایشش بدیم، الان من به صورت خالی بخوام نمایشش بدم، الان ببینید دقیقاً چه اتفاقی میفته. میگیم که بیا فایل رو به ما نمایش بده و بعد میایم اینجا تابع رو فراخوانی میکنیم و میگیم چه مسیری بخوام بگیرم. خب مثلا درایو دیرمو واسم بگرده. و اینجا هم میگیم فایل تکست رو واسم لیست کنم. اجراش میکنیم. الان من گفتم فایل به نمایش بده. ببینید فایل به ما نمایش داده ولی مسیرشو نداره. مثلا نمیدونیم این فایل تو کدوم دایرکتوری قرار داره، چون کل درایو واسمون گشته دیگه، معلوم نیست این فایل تو کدوم قسمت از اون درایو هست، تو کدوم دایرکتوری داخل درایو هست. واسه اینکه بتونیم اونم ببینیم اینجا میگیم که os.join و root و فایلز رو بهش میدیم. حالا اینجا نمایشش بدیم که ارور میخوریم. من اشتباه فایلز رو بهش دادم و فایل رو بهش بدم. میبینید که بعد از اینکه اجراش میکنیم فایل ها رو با مسیراش رو نمایش میده که من بازش میکنم واسه ما میاد. امیدوارم که از این آموزش لذت کافی برده باشید.